آقای لورل و آقای هاردی تصمیم دارن تا وضعیت مالی خودشونو دوباره سازماندهی و دوباره سرپرستی کنن. به همین خاطر مبلغ $3.80 رو برداشتن و وارد کار تجارت شدن. فکر کنم خیلی عالی باشه میخرمش. خوشحالم که خوشتون اومده. همینطور که ببینید جدیدترین مدله. ممکنه همین الان بفرستیدش؟ بله همین الان مدل. میدونید امروز تولد همسرمه، میخوام هیجان زدش کنم. او فهمیدم. و آدرستون لطفا؟ خیابان والنات شماره 1127. خیابان والنات شماره 1127. مؤسسه حمل و نقل لورل و هاردی، سال تأسیس 1931. ببخشین آقای پست. خواهش میکنم. میشه به من بگید شماره 1127 خیابان والنات کجاست؟ شماره 1127 تو خیابان والنات؟ بله آقا. اونهاش خونه اونجاست، درست بالای اون پله ها. اونهاش خونه اونجاست، درست بالای اون پله ها. تو همینجا بمون سوزی. یه دقیقه وایسا، این کاری کمی فکرم لازم داره. حالا آروم هولش بده رو پشت من. آخ له شدم. اینو از روی من وردار. زود باش فرشتا، له شدم. زود باش دیگه. چیکار میکنی؟ چرا حواسیتو جمع نمی کنی؟ یا حالا با هم. خیلی مواظب باش. چیکار میکنی با محکم نگرش قول بدی؟ آها یه کاری تو هم یه کاری بکنی. آها همینجوری بیا بالا. درسته. یک مواظب باش. حالا دوباره یک دو یک دو یک دو یک دو یک. آقایون ممکنه اجازه بدین من رد شم؟ بله خانم، فقط یه دقیقه صبر کنین. بکشیش این بر. شما اجازه بدین من کمکتون میکنم.
مواظب باش. آخ. چقدر کارتون احمقانه بود. او بعد یکیشون محکم به هم لگد زد. لگدتون زد؟ بله سرکار، بدون اینکه هیچ رعایتی بکنه. اینطور خانم عزیز. ای شما چیه؟ بیاید اینجا. برو پایین ببین چی میخواد. تو برو پایین ببین چی میخواد. با من بس نکن، برو پایین ببین اون یارو چی میخواد. من بس نمیکنم. برو دیگه. چی میخواد؟ برو پایین ببین چی میخواد. چیه؟ من با تو کاری ندارم. اون یکی میمونه میخوام. چیه؟ این منو نمیخواد. میگه اون یکی میمونو میخواد. تو رو. صف و زور شد. وای. آخ. وای. هی منظورت چه بود که به اون دختر اهانت کردی؟ کی؟ من؟ بله تو. اما من که این برات یه درس باشه. تو نمیخوای هیچی بهش بگی؟ ای گوش کن، اگه اون یه کلمه دیگه بهم میگم اون وقت من اینم یه درس دیگه برات باشه. هی یارو، فکر نمیکنی پاتو از گیریم درازتر میکنی؟ منظورت چیه که پام از گیریمم درازتر میکنم؟ منظورش اینه که از مسئولیتتون جلوتر رفتی. اوه. حالا اینم یه درسی باشه برای تو. یک دو یک دو یک آیون شما دو نفر نمیخواین این چیزو از سر راه من بردارین؟ این چه ربطی به شما داره؟ من میخوام که رد بشم. خب
از کنار چرا رد نمیشین؟ چی از کنارش رد بشم؟ من پروفسور فیدورمان مشهدام، صاحب چندین دکترای طراز اول از بزرگترین اکادمی جهان، من از کنارش رد بشم؟ این چیز از سر رام بردار، از سر رام بردار، برش دار، یا دوست باش برش دار، برش دار. خیلی خنده دار بود. برای همین میدم بازداشتتون کنن، جفتتون رو میدادم زندان. من پروفسور بزرگ این مملکت. شما این پیانو رو این همه را از پله ها آوردی؟ مجبور نبودید این کارو بکنید. اون را اونجا میبینی؟ اون یکی تنها راه اون بود. از اون را می اومدید راحت تر بود. چرا ما قبلا فکرشو نکردیم؟ هی هو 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 یه دقیقه صبر کن. به نظرم بهتره برش گردیم. چرا؟ چون کسی خونه نیست. عجله نکن، همیشه یه راهی هست. ما پیانو رو از پنجره میکشیم بالا، میریم پایین بلا و میذاریمش تو سالن پذیرایی. تو نردمون پیدا کن، منم میرم دنبال طناب. چرا جلوی چشمت خوب نگاه نمی کنی؟
هی علی. چیه؟ یه نفر تو خونه است. یعنی اون بالاست؟ نه شنیدم که داشت از پله ها میومد بالا. شنیدی که داشت میومد بالا؟ خب احمق نادون اون من بودم. تو بودی؟ خب معلومه. تو چطوری رفتی تو خونه علی؟ من زیر نردبون وایساده بودم که تو تناب پیانو رو ول کردی رو سرم. بعدش من برگرد برو تو. کلام بنداز. بیا. شنیدم یکی داری میگرده. باز دیگه چی شده؟ کلاه من سر توه. بگیرش. مال منو بنداز. حالا برگرد تو، دیگه نمیخوام صداتو بشنوم. این کلاه رو از کجا آوردی؟ حالا بیا این پیانو رو ببریم طبقه پایین. نه. تو این پیانو رو از تو جعبه در بیار تا من یه جا براش پیدا بکنم. خودم درش میارم. زود باشو پیانو رو از جمع جرار. آخ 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 آی.
آخه تو اون بالا چی کامی کردی؟ میخواستم اینو جا بندازم. الان وقتی درست کردن اون نیست باید کمان. اگه اونا رو ببینم ادبشون میکنم. متشکرم سرکار. حالا بیا اینجا رو تمیز کنیم. آخه به من بگید معنی این کار چیه؟ شما اینجا زندگی میکنید؟ من اینجا زندگی میکنم، اینجا خونه منه. شما اینجا چی کار میکنه؟ ما پیانوتون آوردیم قربان. پیانو! من از پیانو متنفرم. پیانو اعصاب منو خورد کرده. پیانو روح منو در هم شکسته. ببریدش بیرون، ببریدش از خونم، ببریدش بیرون. نه درست نیست. نه درست نیست. خودم حسابتون نمیرسم. شما دست دارید. من بهتون دست میدم. گم شد. ببرید بیرون. تو چی کار میکنی؟ این دوتا عوضی احمق کمشور نفهم پیانو رو اشتباهی آوردن اینجا. خونمون رو ببین. اما اشتباه نبود عزیزم. من پیانو خریدم تا تو رو غافلگیر کنم به خاطر روز تولده. فقط اینجا رو امضا کنید با یک لبخند بسیار شیرین. استندی قلم. متشکرم. چه استندی بودو از خونم برید.